بریم سراغ منو ویو. اکثر گزینه‌ها خاموشه برای اینکه هیچ عکسی رو من ندارم. من مجدد رندرم رو میارم. ویو میبینیم فعال شدن. پروف ستاپ مربوط به تنظیمات چاپه، نه اینکه تنظیمات پرینتر باشه. منظور اینه که ما رنگ‌های CMYK یعنی سایون، مجنتا، یلو و بلک، کی مربوط به این کی میشه، این CMYK رو میتونیم به صورت جداگونه ببینیم که توی عکس به چه صورته. مثل همین چنل های RGB که اینجا ما داشتیم که چه میزان از چنل مثلا رد، گرین و بلو استفاده شده، توی چاپ هم ما چنل های سایون، مجنتا، یلو، بلک رو داریم که CMYK میگن. مثلا من سایون رو انتخاب میکنم، چنل سایون رو میبینم توی چاپ به این صورت هست کجا سایون استفاده شده و مثلا حالا یلو رو بررسی میکنم. خیلی نیازی نیست از اینجا ما تغییرات رو اعمال بکنیم، معمولا رو همون CMYK باید باشه. و اگر دقت بکنید من این تیک رو بردارم، اینجا فقط همون RGB رو داریم به صورت عادی، یعنی مناسب مانیتوره، اون نمایشی که ما داریم میبینیم از اون عکس. ولی به محض اینکه پروف کالر رو من میزنم، این پروف ستاپ اعمال میشه، یعنی رو اون حالتی که هست اعمال میشه. من این رو که میزنم، این RGB تبدیل به CMYK میشه که من ببینم CMYK به چه صورت هست. مثلا یلو که میزنم، چنل یلو رو دارم میبینم و مثلا مجنتا. به هر حال این تیک کار خاصی رو انجام نمیده، در واقع همین رو اعمال میکنه که ما بررسیش بکنیم. پس CMYK میذاریم که کار چاپ رو انجام بدیم. مانیتورهای سیستم عامل مکینتاش که اپل میزنه گاماش 1.8، ولی مانیتورهایی که ما بر اساس سیستم عامل ویندوز کار میکنیم که برای مایکروسافته 2.2 گاماش هست و همون sRGB در واقع حساب میشه. اما در مورد گامات وارنینگ اینجا رو دقت بکنید. من اگر اینجا رو شیفت کنترل وای رو بزنم، مدام میزنم قطع میکنم، توی صحنه یه جاهایی رو میبینید که داره ارور میده، میگه این مناطق توی چاپ دقیقا این رنگ نمیفته. اگر خواستید اینو تغییر بدید تا رنگ مورد نظرتون دقیقا همون چیزی باشه که در چاپ خواهد بود. به هر حال اینجا دقیقا نمیفته. این فقط یه آلارمی هستش که ببینیم کجاها دچار مشکل ممکنه بشه و اون تغییرات رو بدیم و دقیقا اصلاح بشه و اون چیزی که توی مانیتور میبینیم رو ما بتونیم چاپ بگیریم و دستگاه چاپگر بر اساس این رنگ ها قادر باشه اون رنگ رو چاپ بکنه. پیکسل اسپکت ریشیو ضریب نسبته، معمولا همون اسکوئر شما بذارید باشه، هیچ وقت دستکارش نکنید، یعنی همون ضریب نسبتی که خود عکس داره. ما دیگه نکشیمش کار رو خراب بکنیم یا فشردش بکنیم کار از کیفیت بیفته. کاستوم که دست خودمون دیلیت میکنیم و ریست میکنیم این ضریب رو، این نسبت رو. چه نسبتی؟ مثلا تلویزیون HD 720، ما HD 1080 هم داریم، مثلا 720 که بزنم دقت بکن از دو طرف کشیده میشه و مناسب الان این پیکسل اسپکت ریشیو یعنی دقیقاً نسبتی هستش که توی تلویزیون‌های HD ما بتونیم این عکس رو خوب ببینیم. پیشنهاد میشه خود عکس رو موقع رندر یا موقع عکاسی روی این حالت قرار بدید و نیاید اینجا دستکاری کنید، چون دچار کشیدگی میکنه و همه اینا الان کشیده شدن. روی اسکوئر معمولا میذاریم و حالت عادی دیفالت خود عکسه که اینم این گزینه وقتی از اینو ما استفاده داریم میکنیم دقت بکنید فعال میشه. کارکشن هستش که اصلاح میکنه، ولی به هر حال اسکوئر من پیشنهاد میکنم انجام بدید. راجع به 32 بیت و 16 بیت هم الان وقتش نیست توضیح بدیم، ولی تصاویر 32 بیت عکس شما اگه با کیفیت تر باشه و چنل آلفا هم داشته باشه 32 بیت حساب میشه، وگرنه 16 بیته. تفاوت چندانی توی این کار ما نمیبینیم، بحثش جدا هستش که توی مبحث پست پروداکشن من حتما اونا رو توضیح میدم که چه کار بکنیم خروجی های 32 بیت ما داشته باشیم و نه 16 بیت و یا 8 بیت که خیلی کیفیت پایین تره. زوم این، زوم اوت کاملا مشخصه، جهت بزرگنمایی یا کوچیک نمایی. فیت آن اسکرین، کنترل 0 و کنترل 1 که مدام استفاده میکنیم. کنترل 1 در واقع همین پرینت سایزه، یعنی اگه من پرینت سایز رو بزنم دقیقا این سایز پرینته، یعنی اگر من اینو پرینت بگیرم این عکس رو روی مانیتور بچسبونم دقیقا اینا سر جای همینا قرار میگیره، تمامی اشکال و اینا سر جای خودشون هست که من مجبورم اینطوری
بچرخم توی محیطم تا دقیقا عکس رو کامل ببینم. کنترل 0 رو من بزنم فیت میکنه بر اساس سایزی که کل عکس رو من بتونم داشته باشم. یعنی دیگه نیاز نیست چپ و راست بگم بالا پایین میکنم، کل عکس رو من دارم با کنترل 0. کنترل 1 در واقع همون پرینت سایز حساب میشه. این کنترل یکی که بزنیم 100% همون پرینت سایزه. اسکرین مود ها 3 تا ما F داریم در واقع. حالا اینجا 2 تا نوشته. مگر فول اسکرین مود رو به همراه منو بار بزنم یا اینکه فقط فول اسکرین باشه، اینجا این تب رو نخواهم داشت و این منوها رو میبینم. بذارید من بیارم. اینو که من میزنم اون تبه رفت. حالا یک بار دیگه اگه من بیام بزنم مثلا فول اسکرین رو بزنم، یه پیغامی به من میده که میگه به این صورته. ممکنه همه چیز رو شما نداشته باشید. بذارید من اینو کنترل آر رو میزنم که این رولر از اون بالا حذف بشه، کاملا فول اسکرین تصویر رو ما داشته باشیم. توی این محیط هم میشه کار کرد. یعنی شما موس رو بیارید سمت چپ این ابزار میاد، یا سمت راست میتونید ابزارهای دیگه‌تون رو داشته باشید. ولی خب بهتر که برگردید به حالت اولی که با اسکیپ یا زدن دکمه F روی کیبورد ما میتونیم محیط رو برگردونیم. یک بار دیگه F دوباره F مجدد با زدن کلید F میبینیم که داریم سویچ میکنیم بین این حالتهای اسکرین مود که معمولا رو همین حالت دیفالتش همه کار میکنن. اکستراز یعنی فعال بشه گزینه‌های شو یا همشون غیر فعال بشن با یک کلیک. شو چیه؟ یعنی چه چیزهایی نمایش داده بشه. مثلا گرید، من اگه بزنم این گرید ها رو به من نشون میده. من ویو مجدد گرید رو برد میدارم. مثلا اسمارت گاید یا اسلایس، من اگر کنترل رو بگیرم آر رو بزنم یا اینکه بیام اینجا ویو رولر رو بیارم کنترل آری که گفتم، اگر اینجا یه خط گاید بکشم به اینجا، از اینجا یه خط دیگه بکشم به اینجا، به اینها میگن گاید. اگه من توی ویو بیام، یه راهنما هستن توی طراحی‌ها به کار میان. گاید ها رو ببینم یا نه، من برشون میدارم. مجدد میذارم. حالا تمامی این گزینه‌هایی که اینجا هستن مثل اسلایس و غیره، همه اینها میتونم با زدن یک تیک هاید و غیر هاید بشن. مثلا من اگه بیام اینجا اسلایس بکنم، مثلا این محدوده رو اسلایس میکنم. اینا رو من توضیح دادم اسلایس چی هستش. خیلی راحت من اگه بیام اینجا اکستراز رو بردارم، همه اونها میره و یا میتونم همه رو بذارم. از اینجا میام میگم فعلا من مثلا اسلایس رو احتیاج ندارم. پس در واقع همین کار سویچ کلی این منو شو هستش که میتونیم اینجا هر تغییری که بخوایم رو هاید و آن هاید بکنیم. حتی اگر ما سلکت من بکنم اینجا، من اگه سلکت بکنم یک محدوده ای رو، بیام اینجا کنترل اچ رو بزنم، شما بعضی وقتا احتیاج میشه اون منطقه‌ای که سلکت کردید رو بردارید، راحت‌تر ببینید آیا درست انتخاب کردید یا نه. اگه کنترل دی رو مثل من الان بزنید، این دیگه بر نمیگرده، یعنی دی سلکت میشه. البته با کنترل زد برمیگرده ولی دی سلکت میشه، یعنی دیگه در حالت انتخاب نیست. ولی اگه کنترل بگیرید اچ رو بزنید، یعنی همین اکستراس رو بزنید، خیلی راحت اونو هاید میکنید ولی در حالت انتخاب هست، اون منطقه انتخابتون مشخص. دوباره کنترل اچ رو میتونید بزنید، هر کاری دیگه میتونید انجام بدید، دیگه نیازی به کنترل زد نداره. 10 تا کار دیگه میکنید، بعد با کنترل اچ دوباره میتونید اون محدوده سلکت شدهتون رو بیارید. بعد نیستش، کمک میکنه خیلی جاها این کنترل اچ و این گرید ها و غیره، بستگی به نوع کارتون و طراحی که انجام میدید. به هر حال معرفی اینجا هم تموم شد. رولر هم که مشخص شد. فقط توی این رولر من بهتون بگم که اگر راست کلیک روش بکنید میتونید بر اساس پیکسل بذارید یا بر اساس میلیمتر یا سانتی متر، دقیقاً بدونید وقتی چاپ میشه چند سانتی متر هست این عکستون، و یا اینچ و گزینه‌های دیگه‌اش. اسنپ بشه به چی؟ اینم باز مثل همین دوتا گزینه میمونه. اسنپ اینجا ما میگیم گرید ها، لایه ها. اگه خاطرتون باشه لایه ها رو کنار هم که با موس مووشون میگیم تا نزدیک هم میشن تپ به هم میچسبن، نزدیک این گاید ها میبریم تق اینطوری به هم میچسبیدن. ما میتونیم بگیم کلا اسنپ ها غیر فعال بشن
یا فعال باشن. اگر فعال هستن کدوم یکی، بر اساس لایه باشه، گرید باشه، اسلایس باشه یا چه چیزی باشه. لاک گایدز، خب الان نگاه کن مثلا من میتونم گاید رو برگردم سر جای خودش از بین ببرم، ولی بعضی وقتا برای اینکه احتیاجش و نمیخوام جابجا بشه میام لاکش میکنم، کلیر میکنم، خب پاک میکنه. نیو گاید هم که از نو میسازه. لاک بکنیم اسلایس رو، اسلایس ها رو که صحبت کردیم برای اینکه جابجا نشه، و کلیر میکنیم اسلایس ها رو، یعنی اون مناطقی که توسط اسلایس ما مشخص میکنیم کلیر بشن یا لاک بشن، تکون نخورن، که راجع به اینا ما صحبت کردیم. بنابراین اینم از معرفی منو ویو.